اگه دوست داری که این کیف جاکارتی رو آموزش ببینی و یاد بگیری تا انتهای ویدیو با من باش. یکی از زیباترین و پرکاربردترین کیف‌های جاکارتی هست. به این صورت کار تا داخلش جا میشه و جمع و جور و کاربردیه. بریم که با هم آموزشش رو شروع کنیم. لوازمی که برای بافت این کیف جاکارتی ما لازم داریم، خود جاکارتی آکاردئونی هستش که از خرازی ها و لوازم چرم فروشی میتونید تهیه کنید. احتیاج داریم به مکرمه تک سوزنه و قلاب شماره 2. هرچی نختون ظریف‌تر باشه کارتون قشنگتر میشه. میتونید با مثلا 2 سوزنه و 3 سوزنه هم بافت بزنید، ولی اون ظرافت و زیبایی رو بهتون نمیده. پس بهتره که نختون در حد تک سوزنه باشه. حالا میتونید تک سوزنه پلی‌آستر استفاده کنید یا تک سوزنه کتان. احتیاج داریم به زیپ که من از زیپ دنده فلزی استفاده میکنم. احتیاج داریم به متر، چسب آهن و نخ و سوزن. میتونید از نخ معمولی هم استفاده کنید، هیچ فرقی نمیکنه. برای شروع کار ابتدا ما طول این قسمت از این جاکارتیمون رو اندازه میزنیم. این الان 10 سانت هست. خب ما به اندازه 10 سانت زنجیره میزنیم. خب من به اندازه 10 سانت زنجیره میزنم و تعداد زنجیره ها باید فرد باشه. خب من 25 تا زنجیره زدم. خب میارم روی قسمت آکاردئونی دوباره اندازه میزنم. خب الان اندازش خوبه. خب گفتم باید پایه ها فرد باشن، یعنی پایه هایی که ما روشون بافت میزنیم باید فرد باشن. توی قلاب بافی ما هر تعداد زنجیره‌ای که داریم به اضافه 1 زنجیره اضافه تر میکنیم. حالا شروع میکنیم روی زنجیره هامون رو بافت پایه کوتاه انجام میدیم، یعنی رج اول بافت به این صورت هست. روی زنجیره ها بافت پایه کوتاه میبافیم. بعد از اینکه روی زنجیره ها بافت پایه کوتاه انجام دادیم 1 زنجیره میزنیم و کار رو به این صورت برمیگردونیم. خب شروع میکنیم روی پایه هامون رو از این طرف میبافیم. اولین پایه بافت پایه کوتاه هست. قلاب رو زیر این 2 رشته نخ میبریم و به شکل بافت پایه کوتاه میبافیم. پایه بعدی به شکل بافت پایه بست هست، یعنی قلاب رو زیر این 2 رشته نخ میبریم، نخ میگیریم میاریم سمت خودمون. حالا نخ اول از داخل نخ دوم رد میشه. پایه بعدی یک بافت پایه متوسط هست، یعنی نخ رو دور قلاب میندازیم، میایم داخل این پایه‌ای که باید ببافیم، قلاب رو زیر این 2 رشته نخ میبریم، نخ اصلی رو از داخل این عبور میدیم. حالا 3 تا رشته نخ روی قلاب داریم که با نخ اصلی به شکل همزمان یکی میکنیم. پایه بعدی یک پایه بست هست. پایه بعدی یک پایه متوسط هست، یعنی نخ رو دور قلاب میندازیم و میبافیم. فقط شروع کارمون با 1 پایه کوتاه هست و پایان کار با 1 بافت پایه کوتاه. مابقی پایه ها 1 پایه متوسط و 1 پایه بست هست، یعنی اولی پایه بست هست بعد پایه متوسط. تا انتهای رج به این صورت میبافیم. به انتهای رج که رسیدیم 2 تا پایه داریم. این پایه باید پایه بست بافته بشه، آخرین پایه باید پایه کوتاه بافته بشه. به این صورت. برای رج بعد دوباره 1 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. حالا اینجا شروع میکنیم این نخی که به سمت بیرون کار هست رو میگیریم و میبافیم به شکل بافت پایه کوتاه. یعنی به جای اینکه قلاب رو زیر این 2 رشته نخ ببریم، وسط این 2 رشته نخ میبریم و فقط این نخ رو میگیریم و به شکل بافت پایه کوتاه میبافیم. حواستون باشه هر تعداد پایه‌ای که رج قبل داشتین توی این رج هم باید داشته باشیم. من الان باید 25 تا پایه کوتاه توی این رج داشته باشم. خب این رج که کامل شد 1 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم و دقیق این بافت رو برای این رج تکرار میکنیم. یعنی پایه اول رو به شکل بافت پایه کوتاه میبافیم،
پایه بعدی یک بافت پایه بست، پایه بعدی یک بافت پایه متوسط، یه دونه پایه بست، یه دونه پایه متوسط. تا انتهای رج به این صورت میبافیم که انتهای رج 2 تا پایه مونده به آخر، این میشه پایه بست، آخری هم میشه پایه کوتاه، مثل شروع کار. به انتهای رج که رسیدیم یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. حالا شروع میکنیم این نخ رو میگیریم و به شکل بافت پایه کوتاه میبافیم. بافت کل بدنه این کیف به همین صورت هست، یعنی ما یک رج رو به صورت طرحدار میبافیم که پایه اول پایه کوتاه هست، بعد پایه متوسط، پایه بست، بعد پایه متوسط. به همین صورت تا انتهای رج به این صورت میبافیم. یک رج هم به شکل بافت پایه کوتاه هست که به شکل شیاری میبافیم، یعنی این نخ رو میگیریم و میبافیم. خب ببینید بافت بدنه به این صورت میشه. ما این قسمت رو باید به اندازه 13 سانت ببافیم. ببینید ما اگر دور تا دور این قسمت رو هم اندازه بزنیم تقریبا 11 سانت هست. بافت ما باید از هر طرف 1 سانت بیشتر باشه که ما بتونیم زیپ رو روش وصل کنیم. پس این قسمت رو ما 13 سانت میبافیم. بعد از اینکه آخرین رج رو بافتیم، آخرین رج بافت شیاری هست، یعنی اون یک رجی که به شکل بافت پایه کوتاه میبافیم. بعد از اینکه بافتیم باید دور تا دور بافتمون یک رج بافت پایه کوتاه ببافیم که کارمون تمیز بشه. برای این کار آخرین پایه‌ای که ما بافتیم اینجا میایم دقیق کنار همین کارمون رو شروع میکنیم، یعنی دقیق کنار این پایه من یک پایه دیگه میبافم. بعد این قسمت ها از این قسمت ها پایه میگیریم و به شکل بافت پایه کوتاه میبافیم تا دور تا دور کار تمیز بشه. به این صورت. ببینید به این قسمت گوشه هم رسیدیم. ما داخل این پایه رو 2 بار بافت میزنیم که گوشه کار قشنگ بشه به این صورت. پس دور تا دور کار رو یک رج بافت پایه کوتاه میزنیم. خب این کامل شده یه کار ما هست که به این صورت روی این قسمت آکاردئونی قرار میگیره و از این قسمت تا چسب خورده میشه. بعد از اینکه فیکس شد بعد زیپ رو دور تا دورش میدوزیم. خب برای چسب زدن نگاه کنید این قسمت خودش چسب داره. ما این برچسب رو که بکنیم زیرش چسبه و میچسبه به بافت. خب این یک قسمت پایین رو ما باید چسب آهن بزنیم. اول جای کیف رو کامل مشخص میکنیم که تراز بشه کارمون. وقتی که مطمئن شدیم دیگه این رو تکون ندین. خب ببینید این قسمت رو شما باید چسب آهن بزنید و این قسمت از بافت رو، یعنی این قسمت از بافت و این قسمت از این آکاردئونیمون باید چسب آهن بزنیم. چسب آهن هم باید 10 دقیقه تا 1 رو بمونه تو فضای آزاد. بعد 2 قسمت رو ما باید به هم وصل کنیم. خب این قسمت ها خود بافت رو هم ما چسب آهن میزنیم و اجازه میدیم که حدود 10 دقیقه تا 1 رو بمونه. خب بعد از اینکه این تایم رو به این قسمت دادیم که چسب خورده بافت و این قسمت بره، حالا این 2 طرف رو به هم دیگه میچسبونیم به این حالت و همزمان این قسمت برچسب رو هم باز میکنیم و میچسبونیم. ببینید این قسمت برچسب رو هم باز کنید از روی این قسمت آکاردئونیتون و به قسمت از کیف بچسبونید. بعد قشنگ اینو با دست فشار بدین که این 2 طرف کاملا به هم بچسبن و فیکس بشن.
ببینید این قسمتی که من چسب زده بودم، چسب آهن زدم، کاملا چسبید و سفت شد، ولی این یک قسمت متاسفانه چسبش اون چسبندگی لازم رو نداره. پس بهتره که این قسمت ها رو هم چسب آهن بزنید، این قسمت رو هم چسب آهن بزنید، اجازه بدید بمونه حدود 10 دقیقه تا یه ربع، بعد این دو قسمت رو به هم وصل کنید. طرف دیگر رو هم به همین صورت کاملا چسب بزنید، اجازه بدید که بمونه یک مقدار، بعد اینا رو به هم دیگه وصل کنید تا کاملا فیکس هم بشن. خب بعد از اینکه بافت و این قسمت رو به هم چسبوندیم، باید زیپ رو بدوزیم. برای دوختن زیپ من از زیپ دنده فلزی استفاده می کنم. میتونید از زیپ های متری هم استفاده کنید. ناگهان زیپ رو باز کنید و به این حالت روی بافت قرار بدین. از این قسمت پایین و با نخ و سوزن شروع به دوختن کنید. برای نخ هم میتونید از نخ معمولی هم رنگ زیپ و نخ اصلی کیفتون استفاده کنید، یا مثل من میتونید از نخ نامرئی استفاده کنید. ببینید این قسمت رو که دوختید، این قسمت بالا رو یک کوچولو تا بزنید که به این حالت قرار بگیره که زمانی که زیپ بسته بشه جلوی زیپ رو نگیره و زیپ راحت باز و بسته بشه. بعد این قسمت های زیپ رو به این حالت روی بافت قرار بدین و با نخ و سوزن این قسمت ها رو بدوزید. دور تا دور کار رو به همین صورت بدوزید تا زیپتون روی کیف وصل بشه. خب عزیزان، آموزش این جاکارتیمون هم کامل شد. امیدوارم که ببافین و لذت ببرید. ممنون میشم که این پست رو لایک کنید و با دوستانتون هم به اشتراک بذارید. ویدیوی بعدیمون یک آموزش کیف پول هست و حتما اون رو هم نگاه کنید.